سلام به همه مخاطبین از دوره آموزشی لینوکس اسنشیالز با قسمت بعدی از دوره آموزشی لینوکس اسنشیالز، فصل بعدی یعنی چپتر دوم با عنوان درک مفهوم سافتور لایسنسینگ یا مجوزهای نرم افزارها و مفاهیم اوپن سورس یا متباز در خدمتتون هستیم. میتونم بگم به جرئت به خداوکیلی ماهی رو ببین، رود زیبای ارس هستش در مرز ایران و آذربایجان، جای همگی دوستان خالی. این قسمت از آموزش ما تخمی ترین قسمت آموزش لینوکس در واقع مباحث آموزشیش مخصوصا در ایران هست. دوستان من آدم بی‌ادبی نیستم، یک چیزی رو هم بذارید تصحیح کنم براتون. وقتی صحبت از تخمی میشه چیز منظور آلت تناسلی نیست و اون قسمتی که فکر میکنید نیست. این اصطلاح تخمی در واقع به معنای bad quality یا کیفیت بد هست، کیفیت پایین، چیزی که قابلیت استفاده خوب ازش وجود نداره. توی سیفیجات کاری خیار معمولی وقتی که به موقع چیده نشه تبدیل به خیار تخمی میشه. هر محصولی میشه تخمی، میشه بد کوالیتی، خب کیفیت پایین یا کیفیت بد. و چیزی که ارزش زیادی نداشته باشه رو هم معمولا با این عنوان میشناسن. این اصطلاح پس تو ذهنتون تصحیح بشه. ما یک بار یه جلسه داشتیم برای یه شرکت نفتی بودش جنوب، انقدر این کارگرای نفتی گفته بودن این محصول تخمیه، اون محصول تخمیه، چینیه وقتی تو جلسه رفتیم ساده گفت تخمیه، گفتم وای خدا، یه لحظه شوک شدیم، بعد فهمیدیم که منظورش بد کوالیتی بوده. اوکی، تا اینجاش گفتم. با حالا خارج از شوخی که خواستم بگم، هدف من از این که این کیفیت پایینی داره یا این قسمت زیاد خاص نیست اینه که این قسمت از دوره آموزشی لینوکس مباحث لایسنس ها هستش، عملا هیچ وقت شما ازش استفاده نمی کنید. در ایران که قطعا استفاده نمی کنید، یعنی هیچ کاربردی نداره. در دنیا هم اگر قرار باشه شما استفاده کنید، حتما قبلش میرید با یک مشاور یا یک وکیل تو اون حوزه صحبت میکنید. مجوزهای استفاده از نرم افزارهای متن‌باز هستش. خب ببینیم چه چیزی رو ما قرار هست داخل این چپتر یاد بگیریم. اول از همه بحث لایسنس. بچه‌ها گواهینامه رانندگی به چه عنوان ما شناسیم، در واقع اسمش رو میدونیم به انگلیسی درایوینگ یا درایور یا درایوینگ لایسنس. خب مجوز رانندگی. خب یعنی این گواهینامه به شما اجازه رانندگی فلان نوع ماشین یا حتی بعضی اوقات فلان مقاصد، بعضی اوقات محدودیت ها داره، مثلا میگه فقط تو شهری میتونید شما رانندگی کنید، بین شهری نمیتونید رانندگی کنید و چیزهای دیگه. این قوانین یا لایسنس ها، مجوز ها برای حوزه نرم افزار هم وجود داره، ولی ما چون در ایران درکی از مفهوم مجوز استفاده از نرم افزار نداریم و دائما داریم از چیزی به نام کرک صحبت میکنیم یا قفل شکستن نرم افزارها، اصلا مطالعه نمی‌کنیم نرم افزاری که داریم می‌خونیم راجع مجوزهاش چقدر در واقع اطلاع داریم. همیشه این رو یه تیک زدیم، اکسپت کردیم و رفتیم جلو، نمیدونیم چی هست. ولی باید بدونیم که مجوزهای نرم افزارها خیلی بحث مهمی هست. امروز خیلی چیزها رو یاد می‌گیرید، خیلی چیزاش هم اصلا قرار نیست یاد بگیرید، فقط در حد اینکه گوشتون باهاش آشنا باشه رو در واقع متوجه میشید و به این نتیجه به امید خدا در دوران کاریتون بعد از این دوره میرسید که حرفایی که محمد نصیری تو این دوره میزد کجا به کار میاد. خب ما توی این چپتر چه چیزایی رو قرار یاد بگیریم؟ مفهوم لایسنس سافتور یا مجوز نرم افزارها رو در واقع متوجه میشیم. انواع در واقع لایسنس های نرم افزاری رو با هم بررسی میکنیم. منظور از کاپی رایت پروتکشن یا مجوز کپی کردن و جلوگیری از کپی کردن رو با هم بررسی میکنیم. چجوری میتونیم از لایسنس ها برای دستکاری کردن نرم افزارها استفاده کنیم؟ لایسنس اصلا یعنی چی؟ تو حوزه اوپن سورس صحبت میکنیم. End User License Agreement رو با هم صحبت میکنیم که چی هستش، در حد اینکه بدونید، چون دائما دیدیدش ولی بهش توجه نکردید. این چیزی که الان تو این تصویر می‌بینید یک End User License Agreement هستش. اوکی، راجع به دو تا از بنیادهایی که یا دو تا از سازمانهایی که موظف هستن توی حوزه اوپن سورس در واقع قوانین رو وضع میکنن. حالا نمیتونیم بگیم قوانین،
ولی در واقع بنیادهای عامل منفعی که یک سری قوانین رو برای بازنشر و دستکاری سورس های نرم افزاری در اختیارتون قرار میدن رو صحبت میکنیم که یکیش FSF هست یا بنیاد نرم افزارهای آزاد. فلسفه بنیاد نرم افزارهای آزاد رو میگیم. کمی راجع به فری سافت‌ور یا نرم افزارهای آزاد و GPL صحبت میکنیم. در نهایت وقتی که FSF رو براتون باز کردیم که چی هست، میایم راجع به یک بنیاد دیگه به نام OSI صحبت میکنیم یا Open Source Initiative صحبت میکنیم که ربطی به اون OSI و لایه‌های هفتگانی شبکه نخواهد داشت. راجع به فلسفه‌اش صحبت میکنیم و میایم اینجا یه گریزی به حالا یه وبسایتی هست به نام کریتیو کامانز. چون ما اینجا راجع به مبحث یا کلیدواژه کپی رایت داریم صحبت میکنیم دوستان، کپی رایت الزاما تو حوزه نرم افزار نیست. میریم جلوتر میبینید که مثلا عکس، ویدیو، چه میدونم هر چیزی اینا کپی رایت داره، یعنی مجوز نشر داره. حالا الان میگیم کپی رایت چی هست، راجع به اینا صحبت میکنیم. در نهایت راجع به لایسنس های معمولی که در حوزه لینوکس و اوپن سورس وجود دارد صحبت خواهیم کرد. در نهایت راجع به مدل های تجاری اوپن سورس هم صحبت میکنیم. یکی از چیزهایی که شما خیلی باید درک کنید، من چجوری میتونم از حوزه اوپن سورس درآمد کسب بکنم، من چجوری میتونم یک نرم افزاری که اوپن سورس هست رو باز کنم برای خودم، مثلا دستکاریش کنم و بازنشرش کنم به نام یک نرم افزار جدید. همه اینا با هم بحث خواهیم کرد و تو این چپتر خیلی چیزای جالبی یاد میگیرید و متوجه میشید. خب دوستان، ما راجع به این صحبت کنیم، درکی از در واقع کشف کردن مباحث لایسنس های نرم افزاری یا مجوز های نرم افزار. در وهله اول فراموش نکنید، یادتون باشه remember software is a property. نرم افزار یک دارایی هست. property، دارایی. اوکی؟ یعنی شما وقتی یک دارایی دارید، این دارایی رو میتونید بفروشید، کارهای دیگه انجام بدید. پس این تو ذهنتون باشه. ایران نیست، ایران اصلا از ذهنتون بندازید دور. ایران هیچ در و پیکری تو این حوزه ندارد و نخواهد داشت، خیالتون راحت کنم، به دلایل تا دلیل که بعدا متوجه میشید ان شاءالله خودتون. اما سافتور لایسنس چی هست، یا مجوز یا لایسنس استفاده از نرم افزار چی هست؟ میگه قوانینی rules for using، استفاده، modifying، دستکاری و ریدیستریبیوت و بازنشر نرم افزار. به اینا میگن قوانین در واقع سافتور لایسنس یا لایسنس، مجوز نرم افزار. پس قوانینی برای استفاده، دستکاری یا اعمال تغییرات و بازنشر نرم افزار رو میگن سافتور لایسنس. خب لایسنس های اوپن سورس به شما اجازه های دیگه هم علاوه بر این هایی که اینجا دادیم به شما میدهند. 3 تا سازمان هستش که وظیفهشون لایسنس گذاشتن یا مجوز گذاشتن روی مباحث اوپن سورس هست. خب اسم این 3 تا سازمان، اولیش FSF هست، دومیش OSI هست و یک وبسایت برای موارد خاص، نه الزاما نرم افزارهای اوپن سورس، به نام کریتیو کامانز. من یه چیزی رو همینجا صادقانه بگم دوستان، قرار نیست اینها رو حفظ بکنید. در حد چند تا کلمه تو ذهنتون باشه کفایت میکنه برای آزمونتون. هیچ وقت با چنین مباحثی درگیر نخواهید شد، ولی وجدان کاریتون قبول کنه که اگر یه روزی به صورت بین‌المللی خواستید کار بکنید، حداقل تبعیت از این قوانین رو داشته باشید. هر کدوم از این سازمان ها برای خودشون که عموماً عامل منفعه هستن قوانینی دارن که با هم مرور میکنیم. قوانینی که معمولاً خارج از ایران رعایت میشه، اصلا تو ایران هیچ صحبتی ازش نمیشه. مرجع قانونگذاری اوپن سورس میتونیم اسمشون رو بذاریم. هر سازمانی برای خودش یک فلسفه داره که این فلسفه، حالا میریم جلوتر میگیم FSF مثلا برای خودش 4 تا فلسفه داره، ولی فلسفه اوپن سورس توی OSI مثلا 10 تاست که باید رعایت بشه و دونستن دقیقشون هم اصلا اهمیتی نداره. خب فقط برای آزمونتون تست بزنید. خب بریم سراغ در واقع ادامه ماجرا و ببینیم که چه مباحثی رو میخوایم درس بدیم. خب یه مقدار راجع به کپی رایت و مفهوم کپی رایت صحبت کردیم. کپی که میدونید کپی کردن، رایت یعنی مجوز کپی کردن. پس کپی رایت چه چیزی هست؟ رایت اجازه ایجاد کردن یک کپی از یک چیز، از هر چیز،
اما به صورت قانونی. لیگال یعنی قانونی، یعنی شما به صورت قانونی بتونید از این چیز استفاده کنید. الان توی همین اینستاگرامتون یا حتی یوتیوبتون یه دونه آهنگ از یه خواننده خارجی بذارید آپلود کنید، بلافاصله اصطلاحا میگن کاپی رایت میگیرید. کاپی رایت نمیدونم چی استرایک میگیرید که شما رفتید از فلان آهنگ استفاده کردید، یعنی بدون مجوز. حالا اونجا باید بیاید ثابت کنید که من مجوز قانونی داشتم، اینو خریدم، میتونم روی فیلمم بذارم. اوکی، این از این. یک کنوانسیون قدیم بین کشورهای مختلف، یک قوانین، یک جلسه گذاشتن مثل مجمع مثلا چه میدونم چند تا کشور به نام کنوانسیون برن. در این کنوانسیون در خصوص مباحث کپی رایت و در واقع حق کپی بودش راجع به بیشتر کتاب ها و موسیقی و عکس و تصاویر و اینجور چیزاست. خب یک قرارداد یا یک توافقنامه بین المللی بوده که در واقع کشورها رو الزام میکرده که حقوق کپی رایت همدیگه رو رعایت کنن. اوکی، اکثر کپی رایت، قوانین کپی رایتی که در واقع نوشته شده و الان خیلی قدیمی هست، عملا توی دنیای کامپیوترها نمیشه ازش استفاده کرد. این رو تو ذهنتون باشه. اما این قوانینی که در واقع در خصوص کنوانسیون برن طراحی شدن هیچ کاربردی عملا توی حوزه نرم افزار ندارن. این قوانین برای کتاب ها، موسیقی ها، عکس ها و غیره بودن. اوکی، اما وقتی راجع به کپی کردن یک نرم افزار صحبت میکنیم، شما بدونید باید تعریف کپی کردن رو هم بدونید. نمونه ای از مثال هایی که میتونیم بگیم یک نرم افزار کپی شده، چرا من باید بدونم؟ چرا اینها رو اصلا دونستنش رو من دارم تاکید میکنم؟ برای اینکه یک روزی خدای نکرده میری توی سازمانی خارج از ایران، باز هم تاکید میکنم خارج از ایران، میگه یه نرم افزار رو برای اینکه اجرا بشه کپی میکنی روی هارد دیسکت، از رو هارد دیسکت اینستال میکنی. بعد متوجه میشه که ای بابا این کار جرم، خلاف قوانینه، من باید این نرم افزار از طریق اون دیویدی که بوده، این دیویدیه، خب این دیویدی که بوده در واقع نصب میکردم. اینا همش قوانین داره. خب کپی کردن یک پروگرام از یک رسانه نصب به هارد دیسک یا هارد SSD میشه کپی کردن. کپی کردن از هارد دیسک، هارد SSD روی رم کامپیوتر. بچه‌ها یه چیز دقت کنید، کپی کردن از روی رسانه به هارد مثلا HDD به هارد SSD. خب اینجا خودتون دوزاریتون باید بیفته که در واقع ما یه جوری مثل حقوق داریم میخونیم. درس حقوق دیدید چقدر تبصره داره قوانین؟ اگر این باشه، این کلمه اومده باشه، مثلا دارم میگم خب اگر داخل قراردادتون شما نوشته باشید فسخ قرارداد، پدرتون در میاد تا بخواید این قرارداد رو فسخ کنید. اما اگر بنویسید کلمه مفسخ توی قراردادتون اومده باشه، بلافاصله اون قرارداد فسخه، مینی حقوقیه. اینجا هم همینه، داره قوانین رو میگه از رسانه به هارد دیسک به فلان. اینا دیگه کار شما نیستش که بدونید. از رم به حافظه سوپ، حافظه سوپ حالا بعدا متوجه میشید که چی هستش. یا حافظه ای هست که اگر شما رم دارید و رمتون کم میاد، میتونیم از هارد دیسکمون به جای رم استفاده کنیم. توی ویندوز بهش میگن ویرچوال مموری. کپی کردن از حافظه رم به کش، مادربرد، CPU برای بالا بردن سرعت، همه اینا پارامترهای کپی کردن یک نرم افزار محسوب میشه. جالبه نه؟ همه اینا کپی کردن نرم افزار. کپی کردن از هارد درایو به SSD، بکاپ ها و همه اینا جزء کپی کردن نرم افزار حساب میشه. در گذشته such copies were generally ignored. قبلا که نرم افزارها اینقدر گستردگی نداشتن، این نوع کپی کردن ها رو به عنوان کپی در نظر نمیگرفتن. اصطلاحا میگفتن این فیر یوزه، یعنی چی میگن، شما جوانمردانه رفتید ازش استفاده کردید، مثلا نه ایمیل کپی کنید که استفاده کنید، فقط برای استفاده شخصی بوده. فیر یوز حالا اگر دوستانی که یوتیوب دارن میدونن، مثلا میگه از یک ویدیویی که مثلا 1 رو پس اگر شما 15 ثانیه‌اش رو بردارید توی ویدیوتون استفاده کنید، مشکلی نداره، فیر یوز هست. اما امروزه today copyright law explicitly recognizes the need of copy software. خب اما الان همین کپی کردن ها داخل ایالات متحده جزء قوانین هست. یعنی ممکنه شما بدونین که بدونید جرمی رو مرتکب شید. اینقدر سفت و سخت گرفته توی آمریکا قوانین کپی رایت رو که اینقدر رشد کرده. ایران نیست. بعدا متوجه میشید چه فاجعه و ترمالی تو ایران داریم تو حوزه قوانین. ولش کن. خب ما چجوری میتونیم از لایسنس ها استفاده کنیم تا در واقع قوانین رو، اون کپی رایت رو بتونیم استفاده بکنیم، یعنی مجوز کپی کردن رو بگیریم؟
خب پس تا اینجا متوجه شدیم که نرم افزارها حتما تحت قوانین کپی رایت قرار میگیرن و یک نرم افزار به عنوان یک دارایی میشه در واقع روش اقدام قانونی کرد اگر به صورت غیر مجاز کپی شده باشه، سوء استفاده شده ازش. قدیما اینطوری بودش که مثلا شما یک نرم افزاری رو می‌خریدید، میومدن یک برگه میذاشتن جلوتون، برگه رو میخوندید و امضا میزدید مثلا، خب تعهدنامه شما. الان دیگه تقریبا چنین چیزی منسوخ شده است. خب معمولا الان شما یه نرم افزاری که میخواید نصب کنید، یه کد باز میشه، اینجا میزنه اگری، اینجا میگه دیس اگری. خب اگری رو که بزنید انگار که شما با قوانین نصب اون نرم افزار موافقت کردید، قوانین استفاده از اون نرم افزار موافقت کردید. به این شکل شده. خب اما قدیما گفتم قوانین پرینت میشد و در واقع بذارید من برگردم عقب، پرینت میشد به عنوان یوزر لایسنس اگریمنت. شما مثلا میرفتی ویندوز 98 یا 95 که میخریدی، قشنگ کنارش یه تعهدنامه داشت کاغذی، اینو امضا میکردید بعد تحویل میگرفتید. اسمای مختلفی دارن، کلیک ثرو لایسنس، شرینک رپ لایسنس، کلیک رپ لایسنس. اینو فقط در حد دونستن، هیچ نیاز زیر بدونید که چیه، فقط در همین حد بدونید که قوانینی بودن که پرینت میشدن، چاپ میشدن و تایید میشد. اوکی، چنین قوانین، یعنی شما اون مواردی که داخلش بود انگار که قرارداد قولنامه رسمی نوشتید، هر اتفاقی بیفته به خلاف اونا باشه از دستتون میتونن شکایت کنن. خب اما وقتی صحبت از نرم افزارهای اوپن سورس میشه، معمولا خب ما چیزی رو امضا نمی‌کنیم، تایید می‌کنیم، اما قوانین مربوط به استفادهش داخل یک فایلی به نام کاپیینگ داخل یا کنار اون نرم افزار قرار میگیره و در اختیار شما قرار میگیره. خب بعضی از لایسنس های نرم افزاری اوپن سورس خیلی در واقع سختگیرانه هستن، بعضیا کمتر سختگیری میکنن برای کپی کردن و استفاده مجدد از اوپن سورس. یعنی همینجا شما باید متوجه بشید که دنیای اوپن سورس اینقدر هم هر دنبیل نیست هر چیزی رو بگم تغییر بدم برای خودم و بدم بیرون. یک سری قوانین هست داخلش. برای مثال در لایسنس GPL General Public License که لایسنس اصلی کرنل لینوکس هست، به شما این اجازه داده میشه که سورس کد رو و باینری ها یعنی فایل های دودویی رو به راحتی بازنشر کنید و به خاطر همینی که اینقدر دیسترو داریم دیگه، چقدر ما توزیع لینوکس داریم، به خاطر اینکه GPL لایسنس این اجازه رو میده که شما بدون محدودیت خاصی، یعنی شل کرده، به قول چیز اینجا نوشته شل کرده لوزن ریستریکشن. خب این دیگه من ترجمهش کردم، اگه ترجمه اشتباهه بگید. قوانین کمتر سختگیرانه یا قوانین سفت و سختی نگرفته، تو این در واقع سفت و سخت نگرفته، گفته آقا بگیرید کپی کنید اینو توسعهش بدید. اوکی، اما بعضی از قوانین اجازه رو نمیدن. اما قوانین اوپن سورس ما تا اینجایی که گفتیم تا اینجا خب الزامی به اوپن سورس بودن نیست، اینا برای نرم افزارهای کلوز سورس هم هستند. خب اینجا تا اینجا راجع به کلوز سورس ها گفتیم ویندوز، ولی توی اوپن سورس ما خیلی دستمون بازتره. خب ما مجوزهای بهتر میتونیم بدیم. جالب بعضی جاها نرم افزارهای اوپن سورس رو ما میتونیم بفروشیم، در این شک نکنید، راجبش قبلا صحبت کردیم. بیزینس مدل ها یا مدل های تجاریش هم امروز صحبت میکنیم که چجوری میتونید پول در بیارید ازش. اما یه مدلش اینجا مثال زده. خب قوانین خاصی میدن، مثلا شما توی یه سری قوانین اوپن سورس اومده گفته آقا شما حق دارید از این لایسنس تا 100 تا رایگان استفاده کنید، 100 تا بیشترش باید پول بدید. خب اینم نمونه از قوانین هست. ما توی نصب سیستم عامل ویندوز قبلا مثلا میرفتیم برای یه سازمانی می‌خواستیم ویندوز مثلا XP خریداری کنیم، اون موقع مثلا نمیتونست چی میگم به ازای هر نفری که 100 نفر بری 100 تا در واقع توزیع لینوکس بگیری، 100 تا سیستم عامل لینوکس بخری. میگم چرا انقدر قاطی میکنم اینا رو، 100 تا سیستم عامل ویندوز XP بخری، میومدی یه دونه DVD یا یه دونه CD میخری که اصطلاحا بهش میگفتم والیوم لایسنس یا VL. این والیوم لایسنسینگ رو که میگرفتی راحت میتونستی تا 100 تا نصب بکنی، گیرم بهت مایکروسافت بابت لایسنس نمیداد. چند تا مفهوم رو اینجا با هم مرور بکنیم. ربطی الزاماً به بحث اوپن سورس نداره، فقط در حد دید داشتن. کپی رایت رو ما روی ایده ها داریم، روی اختراعات داریم، روی در واقع ایده های نرم افزاری داریم. حتما نباید نرم افزار باشه کپی رایت. خب حتی الگوریتم ها کپی رایت دارن برای خودشون. اوکی،
بعضی از شرکت ها در واقع میتونن با استفاده از اینکه یک الگوریتمی که خودشون طراحی کردن کپی رایت روش نذارن شرکت های دیگه در واقع از اون استفاده بکنن. ترید مارک ها یا علائم تجاری جزء مواردی هستن که در واقع جزء مواردی هستن که داخل کپی رایت هستن. نام ها، لوگوها، شناسه ها، اینا همشون چیزایی هستن که میشه ازش در واقع شکایت کرد. مثلا دارم میگم، حالا این فقط توضیح برنامه نیست، تو همه چیزا هستش. مثلا رانی یا هایپ، خب این دوتا یک محصول خارجی هستن، الان تو ایران بدون مجوز کپی میشن و مزخرف ترین طعمی که ممکنه راجع به این دوتا براتون ارائه میدن. اما باز هم اینجا جمله قشنگی گفته. خب دوستان، شما به عنوان اند یوزر، کسی که قرار هست از لینوکس استفاده کنین، کسی که قرار هست از نرم افزارها استفاده کنین، کسی که قرار هستش فقط یوزر باشه، سرویس رانندگی کنه، هیچ نیازی ندارید که ریز بشید راجع به اینا که این چیه، اون چیه، جی پی ال چی میگه، اف اس اف چی میگه، او اس آی چی. در حد این که ته ذهنتون باشه چنین لایسنس هایی هم وجود داره. خوبه؟ اوکی؟ زمانی کاربرد داره برای شما این قوانین و لایسنس ها رو بدونید که به عنوان یک نرم افزار نویس، دیولپر، خب شما میخواید یک نرم افزاری رو بر اساس یک نرم افزار دیگه بنویسید. اونجا مهم میشه. چند تا علامت رو گذاشتم اینجا. اگر روی محصولی دیدید، یعنی این سی رو اگر جایی دیدید یعنی کاپی رایت داره، ثبت شده. اون این آر رو کناری یعنی رسما رجیستر شده به صورت بین‌المللی. تی ام یعنی ترید مارک، علائم تجاریه. اینا رو ممکنه روی بعضی از برندهای در واقع ایرانی و خارجی ببینید. پی پتنت، این ایده تجاری بوده، ثبت شده. در حد دونستم بچا این فصل رو به عنوان فصل دوره همین در نظر بگیرید، فقط در حدی که ته ذهنتون باشه. لینوکس یعنی کامند، خط فرمان، سرویس، تمام. ما این مزخرفات و خزعبلات رو به امید خدا تا یکی دو فصل دیگه تمام میکنیم، وارد بحث‌های عملیاتی میشیم. اما بریم ببینیم بنیاد نرم افزارهای آزاد یا FSF چی بود. FSF در واقع یک بنیاد عام المنفعه یا مجمع قانونگذاری برای نرم افزارهای آزاد متن یا اوپن سورس بود که توسط شخصیتی به نام لینوس توروالدز طراحی شد و به دنیا معرفی شد در سال 1985. یه سال قبل از اینکه من به دنیا بیام، آقای ریچارد استالمن اومدش این کار رو انجام داد. قبل از به وجود اومدن لینوکس بود اگر اشتباه نکنم. خب و اومد در واقع حمایت کرد از پروژه گنو رو ارائه داد و نرم افزارهای بازمت که انقلاب حوزه کاری ما بود. بچه جوگیر این نشید، این آقا مشکل اخلاقی داره، بعداً ازم خصوصی بپرسید بهتون میگم. خب اما فلسفه FSF چی هستش؟ میگه فری سافتور، نرم افزار آزاد، نه نرم افزار رایگان. یعنی شما آزادی اینو داشته باشید که هر کاری رو با نرم افزار بکنید. Do anything، هر کاری رو میتونید با نرم افزارتون انجام بدید. هر کاری، چه خلاف چه غیر خلاف. یعنی به من ربطی نداره که شما میخواید با نرم افزار چیکار بکنید. میخوای یک بد افزار یا ویروس بنویسی یا کار مفید انجام بدی، این به من ربطی نداره. ریچارد استالمن جمله as in free speech not free beer این رو راجبش ترجمه کردم. free speech یعنی گفتار آزاد، نه گفتار آزاد، نه آبجوی رایگان. این فری و واژه‌شو قبلا بین علما اختلاف بود و با هم صحبت کردیم فری یعنی چی. اما 4 تا قانون اصلی داره، 4 تا آزادی، نمیگه قانون اصلی. میگه اگر چیزی توسط FSF، قوانین FSF رو میخوای پیگیری بکنی یا پیروی بکنی، 4 تا در واقع آزادی رو باید نرم افزار داشته باشن. freedom to use software for any purpose، برای هر منظوری از نرم افزار استفاده کنی. freedom to examine the source code and modify it as you see fit، میگه به هر شکلی که دوست داری تست کنی سورس کد و تغییرش بدی هر جور که نیازت رو برطرف میکنه. و در نهایت freedom to redistribute the software، آزادی این که شما بازنشر بدید نرم افزارتون رو، آزادی این که بازنشر بدید نرم افزارتون رو با تغییراتی که روش اعمال کردید. اینا جزء آزادی هایی هست که بنیاد FSF ارائه داده. ولی به این دقت کنید، نرم افزار آزاد، باز هم بحث همون واژه کلمه فریه. free software is not necessarily free of charge.
نرم افزار رایگان یا نرم افزار آزاد الزاماً رایگان نیست. راجبش صحبت میکنه. اما فلسفه FSF خیلی قشنگه. یک کلمه ای رو اینجا پیدا میکنه به نام کاپی لفت. در واقع در تضاد با اون کاپی رایت هستی. کاپی رایت مسخره کرده گفته کاپی لفت. کاپی رایت مجوز اجازه کپی کردن رو نمیده. مثلا کاپی لفت میگه نه، تضمین میکنم که شما آزادی این رو دارید که نرم افزارتون رو هر جور که دوست دارید تغییر بدید. کاپی لفت این رو داره میگه. اوکی، بریم ادامه ماجرا. تست کردن و یه توضیح در واقع خلاصه ای راجع به قوانین GPL. نمیخواد ریزشون بشی بچه، بخواید وارد اینا بشید باید برید حقوق بخونید واقعا. خب در حد دونستن کلماتش. خب شروبر محض در ایران قوانین یعنی اینکه یه مثال براتون میزنم. یه دوستی رفته نرم افزار اوپن سورس رو برداشته، یه تغییر داده، توش یک محصول جدید رو ارائه داده، از قوانین اوپن سورس پیروی نکرده، از دستش مالک این نرم افزار شکایت میکنه، میرن دادگاه بین‌المللی طبق قوانینی که مثلا GPL فلان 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 این قوانینی که نوشته شده، طرفو محکوم میکنه، خسارت میگیره و فلان. خب در ایران اصلا ما چنین چیزی نداریم. ما اصلا تو ایران چیزی به نام قانون نداریم. طرف میاد نرم افزار خارجی رو، حالا میریم جلوتر میگیم به شما، نرم افزار خارجی اوپن سورس رو ور میداره، رابط کاربریشو فارسی میکنه، بعد به عنوان محصول ملی، بومی و افتخار ملی معرفی میکنه. هیچ کس هم بهش کاری نداره. هیچ کس نمیتونه هیچ غلطی در دنیا بکنه. اوکی؟ این تو ذهنت. پس ایرانو فراموش کن. خب اما FSF در واقع ما میایم اینجا راجع به نسخه های اصلی GPL صحبت میکنیم در حد دونستن. فقط تایتل وار میگیم میریم، اصلا نمیخوام وارد شیم. خب GPL نسخه 1 که کلا سال 1989 منسوخ شد، GPL نسخه 2 1990 که ارائه شد، GPL ورژن 3 که از قوانینی هست که FSF در واقع تدوین کرده، GPL ورژن 3 سال 2007 اومد. هر دو تا نسخه ورژنی که الان هستش 4 تا آزادی رو رعایت کردن که توی اسلاید قبلی گفتم. کرنل لینوکس همچنان از GPL ورژن 2 استفاده میکنه. به قرآن من خودم تا حالا یه دونه از اینا رو استفاده نکردم تو ایران که بدونم چی هستش. خب تو خارج از ایران هم فقط لایسنس رو زدم برای آزمونتون فقط حفظ کنید. خیلی مهمه که بدونیم کرنل همچنان استفاده میشه، در واقع هسته همه تجهیزات هستش، تلویزیون ها، اندروید اینا هم بر اساس همین پس GPL ورژن 2 هستن. لسر GPL فقط در حدی که بدونید اسمش لایبرری GPL هست، قبلا الان تغییر کرده به عنوان لسر GPL شده لایبرری GPL. برای دیولپراست، برنامه‌نویساست. مثلا ماژولی برای یک نرم افزار نوشتن، حالا اون ماژول یکی برمی‌داره استفاده میکنه ازش، چیزی که الان 99% برنامه‌نویسای ما انجام میدن دیگه. ما اگر گیت هاب رو بردارن که مرجع کدهای برنامه‌نویسی، خیلی از برنامه‌نویسای ما فلج میشن. و مستندات مربوط FTL اگر شاهنشید مخالف فری داکیومنتیشن لایسنس هستش، مربوط به قوانین در واقع مستندسازی نرم افزارها هستش. در همین حد کفایت میکنه. تایتل وار بدونید هیچ اهمیتی نداره که بدونید توشون چه اتفاقی بیفته. والله به خدا. خب میریم سراغ سازمان بعدی به نام OSI هست. Open Source Initiative. فلسفه اوپن سورس رو هم بررسی میکنه. ببینید بچه FSI خب که لینوس توروالدز ریچارد استالمن اومد، اصلا شله، یعنی شله قوانینش میگه آقا بگی کپی کن فقط توضیح کن، بگی کپی کن فقط ارائه بده، بگی کپی کن توسعه بده. خب اما این یه ذره ترس ایجاد کرد توی تجارت ها، بیزینس ها. یه دفعه گفتم آقا اگه همه چیز قرار باشه رایگان ارائه بشه، من بیزینسمو چیکار بکنم؟ یه آقای اومد به نام اریک ریموند در کنار دوستش بروس پرنس 1998 گفتن نه آقا ما یه سری قوانین میاریم که اسمشو میذاریم اوپن سورس. خب ولی شما در این قالب نرم افزارات تجاری ارائه بده، شما میتونی پول در بیاری از اینجا. خب یه جورایی چتر نجات سازمان ها برای نرم افزارهای آزادمت بود، بر شرکت ها بتونن ازش پول در بیارن. خب تقریبا شبیه FSF، اما خیلی از مسائل اصلیش تغییر میکنه. معیارهای اوپن سورسش با معیارهای این که این نرم افزار اسمشو بذارن اوپن سورس متفاوت هست. خب بعد تجارت ها به سمت این اومدن. طبیعتا FSF میگه نرم افزار الزاما نباید رایگان باشه. ببخشید FSF داره میگه حتما نرم افزار رایگان باشه.
اوکی. اما مثل لینوکس، مثل آپاچی فلان. اما او اس آی میگه نه، نرم افزار من باید تو تجارت من بیاد و پول بتونم ازش در بیارم، مثل یه فایروال مثل اندیان، مثل یه سیستم وایپی مثل الاستیکس. این فایرواله که پولیه، الاستیک یه سیستم وایپه که میشه ازش پول در آورد. خب OSI یه جورایی میشه بعضی اوقات به عنوان لایسنس های کلوز سورس هم ازش نام برد. Free software means open source. حالا اینم یکی از در واقع نکاتش هستش. من خودم واقعا درک عمیقی از این ندارم که چه اتفاقی داره این وسط میفته. بدون تعارف هم خود کتاب لینوکس اسنشیالز داخلش اشاره میکنه آخر این فصل میگه آقا فقط بشنو و رد شو، فقط بشنو و رد شو. همین در حد این تایتلو. Many open source licenses do not qualify. میگه خیلی از نرم افزار اوپن سورس از اینا تبعیت نمیکنن. دو تا کلمه به نام FOS چی میگن؟ مثل اینه که آقا یه قسمت از نرم افزارت شما، نرم افزارت کلوز سورسه، خب یه تیکه از ماژولاشو اوپن سورس میذاری. من اسم این از نظر FSI که آقای ریچارد استالمن ارائه داد این اوپن سورس نیست، اما از نظر در واقع OSI این اوپن سورس هست، چون قسمتی از نرم افزارت رو به عنوان اوپن سورس مطرح کردی، کمی تا قسمتی اوپن سورس. اینم از این شروور، واقعا شروور که اینا تمام بشه بشیم سراغ کارهای اصلیمون. حالا اون 4 تا قانون داشت، این 10 تا برای خودش قانون گذاشته. Free distribution، بازنشر رایگان. The license must permit redistribution including redistribution as a part of a larger work. میگه باید حتما لایسنسش رو با اجازه بازنشر رو بدن، حتی بازنشر به عنوان قسمت کوچکی از یک کار بزرگ. Source code availability، حتما سورس کد در اساس باشه، حتما سورس کد در اساس باشه، اجازه بازنشر سورس کد داده بشه، حتی کدهای باینری، حتی اگر قسمتی ازش بود. Permission to derive works. The license must permit others to modify the software and to distribute such modification and such same license of the original. میگه آقا از لایسنس اصلی باید تبعیت بکنی و همین. نمیدونم چی واقعا. مقاله‌شو تو سایت می‌نویسم، ترجمه‌شو بیاید بخونید. مثل اینکه الان دارم سرفصل یک کتاب قانون رو میخونم. Respect source code integrity، تمامیت یا یکپارچگی سورس کدتون حتما باید رعایت بشه. اگر تغییری میکنه حتما ورژن نامبر بخوره، از این نسخه به اون نسخه چه تغییری شد مستندسازی بشه دیگه. No discrimination against personnel، هیچ گونه تبعیضی بین انسان‌ها، گروه‌ها و اشخاص نداشته باشه، هیچ گونه تبعیضی بین زمینه‌های کاری نداشته باشه. مثلا بگه آقا این نرم افزاری که دادن فقط برای محیط‌های تجاری هست، برای مثلا محققین نیست، برای دانشجوها نیست. نه، میگه همچین چیزی نباید باشه. خودکار به صورت خودکار لایسنسش باید توزیع بشه. lack of productivity specificity، میگه ما مختص یک جور در واقع بیزینس خاص نباشه، از بیزینس های بزرگ و کوچک بتونن ازش استفاده کنن، توزیعش کنن. خدا بهمون رحم کنه، شیروورم واقعا. lack of restriction on other software. The license must not impose restriction or other software that distributes along with آقا ولمون کن تو رو خدا. تکنولوژی نیوترالیتی، میگه هیچ وابستگی به تکنولوژی خاص نباید داشته باشه لایسنس شو. نرم افزار شما روی هر تکنولوژی یا هر اینترفیسی رابطی باید بتونه اجرا بشه. حالا اگه خیلی واقعا حوصله دارید و خیلی حالشو دارید، برید اینجا یه سرچی بکنید. من نرفتم. اون کسی هم که میگه رفتم اینا رو خوندم برای شما داره میگه شعر داره میگه. والا اینا اصلا چرت و پرتا چیه به قرآن. حالا ما سرفصلمون هست در حد اینکه یک کلمه بدونید OSI چیه و FSF کافیه. به قرآن اینجا یه ذره بچه من تجمیعش کردم. ما در واقع خلاصه ای از اون اتفاقی که افتاده رو تا اینجا گفتیم رو من توی این خلاصه کردم که همینو یاد بگیرید بسه. به قرآن مفهوم لایسنسینگ، 2 تا سازمان هستن در حوزه اوپن سورس که انجام میدن. لایسنس های اینها روی نرم افزار اوپن سورس میاد. FSF ریچارد استالمن 4 تا قانون اصلی داره. GPL جزء زیر مجموعه FSF هست، تبعیت میشه. اختیار همه چیز رو دارید، همه چیز اختیارش با شماست. هیچ پرداختی ندارید توی قوانین، یعنی چیزی که تحت لیسانس FSF باشه هیچ پرداختی داخلش نیست، مثل خود لینوکس، مثل آپاچی. اوکی؟
مالکیتش توسط شرکت ها نیست، یعنی شرکت ها رو نمیبینید که شما از بیاد قانون FSF رو پیاده سازی کنه. تمام اطلاعاتتون رو باید به اشتراک بگذارید و نمونهش رو اینجا گفته. مثلا رد یک نمونه شرکتی هستش، اگر تحت لیسانس FSF بخوایم بگیم CentOS اومده با FSF ارائه شده. از اون طرف 10 تا قانون داره. این GPL، LGPL، MIT، BST لایسنس های OSI هستن، زیر مجموعاش هستن. شاید پرداخت داشته باشه، maybe payment، maybe property، شاید هم یه شرکتی باشه. بچه من این قسمت رو برای شما کشیدم که یه ذره شاید درکتون بهتر بشه. ببینید فرض کنید این اوپن سورسه. خب این لگوها میگه اینجوری، میگه که یک سورسی هستش اینجا، این سورس ماست. خب این لگوها سورس ماست. همه جای دنیا لگو اینجوریه که یک طرفش مثلا اینجوریه، خب یک طرفش صافه. حالا من میام یه چیزی درست میکنم، حالا من میام مثلا یه برج درست میکنم. خب اگر این سورسم رو، این برجم رو میخوام بسازم با قوانین FSF، اگر بسازم باید دقیق بگم که چی کار کردم، نقشه کارم این بود، ریز کارا اینجوری شد، سورسم این اتفاق افتاد و به این شکل شد، حالا خروجیش این میشه. اوکی، این مثلا. حالا همونو من میام با قوانین OSI میگم، من میام یه چیز عجیب و غریب درست میکنم، خفن، قوانینی که توی لگو بوده رو اصلا نقض میکنم. درسته همش لگو هست، اما من از داخل لگو یه لگوی 4 طرفه در آوردم، یه لگوی 2 طرفه، یه لگوی 10 طرفه، یه لگوی ریلی در آوردم. خب و یک چیز کاملا جدید درست کردم. میگه شما که این چیز جدید درست کردید، مالکیتش با شماست، شما میتونید قسمتی از این رو اصلا ارائه نهید. من نگو چی کار کردم، در حد این بگو آقا این چرخاش مثلا این اتفاق افتاده، این بالاش این اتفاق افتاده. خب سختگیری بیشتره و میگن آقا تو اختیار این رو داری که ارائه ندی سورسات رو به بیرون، قسمتی از اون رو اعلام بکنی جز قوانین OSI است. در همین حد اثر اونم زیاده والله به خدا. اما چند تا اسم هستش که شما باید بدونید، چند تا اسم هست. اگر پرسیدن ازتون چند نوع لایسنس داریم تو حوزه اوپن سورس، ما 5 نوع لایسنس داریم. لایسنس های GPL، LGPL که هستی لینوکس GPL 2 هستش، لایبرری های لینوکس LGPL هستش. لایسنس BST رو داریم که بیشتر سیستم‌های مبتنی بر BST ازش استفاده می‌کنن اوپن سورس ها. اجازه و نرم افزارهایی که مبتنی بر این درست میشن، برخلاف GPL BST ها اجازه مودیفیکیشن یا دستکاری و توزیع رو بر اساس لایسنس های دیگه هم میدهند. لایسنس دانشگاه ماساچوست یا MIT که در واقع بنیانگذار رابط گرافیکی لینوکس و ویندوز و یونیکس هستش. همچنان در توزیع های لینوکس رابط های گرافیکی تحت لیسانس MIT ارائه میشن. خیلی در واقع قوانینش کوتاه و مختصر هستش. لایسنس آپاچی که ذاتاً برای مرورگر نگیم، وب سرور آپاچی بوده. اجازه بازنشر تحت لیسانس یا تحت همون لیسانس یا لیسانس جدید رو میدن. میتونه بعد از اینکه این نرم افزار رو تغییر دادید تحت لیسانس آپاچی ارائه بدید یا تحت لیسانس دیگه. معمولا داخل یک فایلی به نام نوتیس اطلاعاتشو داخلش مینویسه، هر چیزی که اضافه شده یا تغییر کرده رو داخل فایلش قرار میده تا بدونیم چه اتفاقی افتاده. لایسنس آپاچی معمولا وب سرور آپاچی و لایسنس آرتیستیک معمولا برای برنامه‌نویسان پرل طراحی شده. is shipped in optional، این کاملا اختیاری هستش استفاده از این لایسنس. حالا چند تا لوگو هم اینجا هست. عین جمله‌ای که تا بتونید اینجا گذاشتم و جمله‌ای که داخل خود سرفصلای چیز میگه لینوکس اسنشیالز قاطی کردم واقعا. میگه you do not need to know license details unless you are a developer or business. آقا شما نیازی نداره بدونید که جزئیات یک لایسنس چی هست و مگر اینکه برنامه نویس باشید و خارج از ایران باشید یا یک تجارت، یک بیزینسی باشید که خارج از ایران هستید و میخواید از یک نرم افزار اوپن سورس استفاده های تجاری بکنید و این شرایطش هست. اوکی، خسته شدم واقعا، حالم داره به هم میخوره از این چرت و پرتا. ولی خب بذار آخرش هم بگیم. خب ما چی جوری میتونیم از اوپن سورس پول در بیاریم؟
بیزینس مدل ها یا مدل های تجاریشون چیه؟ یکی این که شما سرویس و ساپورت بدید، یک نرم افزار رو میفروشید، میگید آقا این نرم افزار خودش رایگانه، میخوای برو نصب بکن، اما پشتیبانی خواستی من پشتیبانیش پولی سالی اینقدر میگیرم پشتیبانی میکنم، ماهی اینقدر میگیرم پشتیبانی میکنم. اوکی، خود نرم افزار رایگان هست، من به ازای آموزش، پشتیبانی تلفنی و پشتیبانی چیز ریموت مثلا ازت اینقدر میگیرم. خب بعضی اوقات توی بازی‌ها سرویس‌های آنلاین میشن، مثلا یه بازی اوپن سورسی هستش، میگه آقا شما اگر خواستید نمیدونم مثل کلش آف کلنز یه ستاره مثلا چه میدونم سکه بخرید، سکه ها رو من میفروشم جدا. مثلا میتونید دوال لایسنسینگ کنید، دوال یعنی دوتا لایسنس دوتایی بکنید، یک نسخه رایگان داشته باشید، یک نسخه پولی. توی نسخه رایگان امکانات کمتری ارائه میدید، توی نسخه پولی امکانات بیشتری رو ارائه میدید. خب و معمولا هم این نسخه های رایگان دائما پیشنهاد میکنن، میگن که نسخه پولیمونو بخرن. نمونهش اوپن سوزه هستش و سوزه انترپرایز. سوزه انترپرایز این پولیه، این رایگانه. اوکی، میتونید چند تا نرم افزار یا مالتیپل پروداکت باشه، یه مدل تجاری دیگه که داریم، یعنی نرم افزار اصلی رایگانه اما اگر چیز اضافه‌ای بخوای براش پول باید بدی. مثل چی؟ مثال دارم میگم، میگه نرم افزاری به نام وردپرس. وردپرس خودش رایگانه اما کلی ماژول داره که شما برای این ماژولا بایستی پول پرداخت بکنید. مثلا دارم میگم یه ماژول برای سئو داره به نام یوست، شما برای یوست باید پلنشو پول پرداخت کنید. اوکی، درایور میتونید بنویسید. بعضی از شرکت ها هستن حاضرن برای سخت افزارشون برای نوشتن درایور به زبان لینوکس، حالا برای لینوکس پول پرداخت کنم. حالا من زیاد در جریانش نیستم. باونتی اگر باگی از نرم افزار بتونم پیدا بکنم، یه مکانیزم پرداخت عمومیه، حالت مثلا چی میگن، میگه اگر این مشکل منو برطرف کردی پول بگیری. هر نرم افزاری که بتونه یه کار رو هر برنامه نویسی که بتونه یک وظیفه رو انجام بده و پروژه رو کامل تر بکنه بهش یه مبلغی پرداخت میشه و در نهایت دونیشن یا دونیت چی میگم بهش، میگم اسپانسر مالی میشن، دونیت، نمیدونم واژه فارسیش به قرآن از اینا نیستم میگه بگم مدت زیاد خارج از کشور، ولی واقعا واژه دونیت رو نمیدونم چه، حمایت مالی. اینم بیزینس مدل های مربوط به این. چند تا نکته رو راجع به این فصل بگیریم و تمامش کنیم، واقعا اعصابم به هم میریزه. میدونم طولانی هم شده ولی خب نکته یک، حافظه سوپ رو گفته که گفتم اینجا توضیح دادم، برای این بود که رمتون در واقع اگر اشغال شده بتونه از هارد استفاده بکنید. دادگاه ها معمولا الان اون قوانین کلیک ترو و لایسنس های مشابهش رو به عنوان در واقع قانون پذیرفتن در دنیا و استفاده میکنن. ما نداریم در ایران قوانینی که بخوایم استفاده کنیم. منظور از فری سافتور فریور نیست. فری سافتور یعنی نرم افزار آزاد، ولی فریور یه بحث دیگه ای، اصلا نرم افزار رایگانه که معمولا قابلیت‌های ازش رو به صورت رایگان میدن. فریور نرم افزار به زبان ساده، بچه‌ها دیدید بعضی از نرم افزارا میگن 30 روز به صورت ترایل میتونید استفاده کنید، اون 30 روز میگن فریور، بعد از 30 روز باید پول بدید. اینجوری میشه. Linux distribution is a collection of many programs that use many different individual licenses. میگه توی لینوکس ممکنه از لایسنس های مختلفی داخل یک در واقع سیستم استفاده شده باشه که بدیهیه. لینوکس مجموعی از نرم افزارهای مختلف هستش. توضیح دادیم که LGPL قبلا lesser GPL بود، بعد شد لایبراری GPL، اسمش تغییر کرد. 10 تا از پرینسیپال ها were derived from those expressed by Debian GNU. میگه اون قوانینی هم که دیدی همونطوری که داریم میگیم، قوانینی که مربوط به اون OSI بود و دیولپرها یا برنامه‌نویسای دبیان اومدن این کارو کردن. یعنی کسی که میخواد مثلا من کار شبکه با یا دیوآپس بکنه اصلا نیاز نیست درگیری بشه کار امنیت بکنه، من نمیخوام نرم افزار بنویسم. دقت کنید که اوپن سورس اجازه میده under the original میگه note that open source definition permits but does not require that the license required distribution under. میگه الزامی نیست، باز همه اینا رو هم گفته الزامی نیست. Two BSD licenses are common. 2 تا لایسنس در واقع BSD خیلی معمول هستن، اصلا نمیخواد یاد بگیرید، گورو باباش. As the name implies, the Apache license، گفتم Apache license بر اساس وب سرور آپاچی نه وب براوزرش. Some combination of open source license are incompatible with. بعضی از این لایسنس ها با هم همخوانی ندارند، یعنی نمیتوانند از لحاظ قانونی اینها رو با هم ترکیب کرد. از لحاظ قانونی گور بابای قانون تو ایران. When a hardware vendor release an open source driver, the source code اینم راجع به کسب درآمد از طریق نوشتن درایورها صحبت کرده و چپتر ما به سر رسید و خدا رو شکر.
راجع به مفهوم لایسنس فهمیدیم، end user license agreement، فلسفه FSF رو متوجه شدیم، لایسنس های مختلف، بیزینس مدل هاش و همین 4 تا 5 تا تیکه کلام رو یاد گرفته باشید کفایت میکنه و برای این ویدیو کافی هست. مزخرف ترین قسمت دوره آموزشی لینوکس اسنشیالز تموم شد. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.